ای کرده غرقم بی خبر، شو زین نشان ها یک طرف. رختم به ساحل یک طرف، شستم به دریا یک طرف. از عشق و حسن ما و تو با هم دیگر در گفتگو. خسرو به مجنون یک طرف، شیرین به لیلا یک طرف. تا دل به دنیا دادیم، در کش مکش افتادیم. اندوه فرصت یک طرف، ذوق تماشا یک طرف. ای بسته در بزم اثر، بر غارت هوشم کمر. مطرب به الها یک طرف، ساقی به صهبا یک طرف. خور افگنا در راه من، ترساز برق آه من. طفلان نادان یک طرف، پیران دانا یک طرف. وامانده در راه وفا، از بی خودی ها جا به جا. نقدم به منزل یک طرف، رختم به صحرا یک طرف. با دیده و دل از دو سو، ماندم به بند غم فرو. اندوه پنهان یک طرف، آشوب پیدا یک طرف. هم مهر دارم هم حیا، بر نعش مار دش چرا. خویشان به شیون یک طرف، خصما به غوغا یک طرف. غالب چه تسکینم دهی، در هجر سرو سهی. رشک رقیبم می کشد، فرط تمنا یک طرف.